السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. استادایی در کلیپ خودش 46 خود گفت اگر یک شخصی 99% کفرش ثابت است گو 1% مسلمانی در وجودش است گو شما باز همون را تکفیر نکنید. حالا این شاگردای تو کلگی امت را تکفیر میکند، میشه راجب این کمی توضیح بده؟ بعدش میگین ما با جایی هم فکر هستیم، در حال ما بله توضیح میدیم، راجع به این توضیح میدیم که اولا ما و برادرهای ما کل امت را تکفیر نکرد. این بهتان است، این بهتان است، این تهمت است. کدام کل امت را؟ کدام کل امت؟ رافضه از امت نیست، جهمی از امت نیست، صوفی قبر پرست قبوری امت نیست. کدام امت را تکفیر کرد؟ امت گفته کی را میفهمین شما؟ ما امت گفته یک مرد و زنی که لا اله الا الله محمد رسول الله گفت، نماز میخواند، شرک و کفر نمیکند. اینه ما امت میگیم. گناه کند هم ما تکفیرش نمیکنیم، ما نصیحتش میکنیم. ما کسایی که قبر میپرستند، کسایی که در گرد قبر طواف میکنند، قبر پرست هستند، یا که رافضه ها، باطنی ها، جهمی ها را امت نمیگه. اینها امت نیستند و اینها را سلفی سلف صالح امت نگفتند. برای همین این تهمت است. امت گفته مسلمان ها را گفته میشه، اهل قبله مسلمان ها. ما مسلمان ها را تکفیر نکردیم، کلا و حاشا، پناه به الله. این تهمت خیلی بزرگ است. هیچگاه و هرگز ما تکفیر نمیکنیم مسلمان ها را، بجز در حالتی که یک نفر خود را مسلمان بگوید، دعوای مسلمانی داشته باشد و شرک و کفر اکبر ظاهر بکند. وقتی که شرک و کفر اکبر کسی را دیدیم تکفیر میکنیم و این منهج است. یعنی به ظاهر حکم میکنیم. ظاهری کسی مسلمان است حکم اسلام میدیم، ظاهری کسی کفر است حکم کفر میدیم. اما در مسئله سخن شیخ عبدالظاهر داعی، معنای سخن شیخ عبدالظاهر داعی همین است که ای مسلمان ها شما تکفیر نکنید در حالتی که شک دارید، در حالتی که یقین ندارید، در حالتی که شبهه دارید. 1% هم شبهه داشته باشید تکفیر نکنید. ولی ما هم میگیم که منهج اهل سنت و جماعت همین است که در حالت شبهه، در حالت ناانیق بودن، در حالت شک کسی رو نفهمیده گمان کتی تکفیر نکنید. وقتی که دیدید که انیق دقیق شرک اکبر و کفر اکبری که مجمع علیه هست، کفر اکبر شرک اکبر مجمع علیه هست، یک آدم همینه به اختیار خودش کرد، در این حالت تکفیر میکنید. اما شک و شبهه کرده تکفیر نمیکنید. بله همین است. اینجا یگان جو مخالفت ندارد، وجود ندارد. مشکلی در فهمیدن خودت است محمد، مشکلی در فهم خودت است. قبر را هیچ کس پرستش نمیکنه، یک مشت خاک و سنگ است. کی پرستش میکنه قبر را؟ قبر را این هم تومت است. قبر را کسی پرستش نمیکنه. از یک مشت سنگ کی رفته کمک گرفته؟ بین خود و بین الله واسطه اولیاء رو گرفتن و درست است یا نیست؟ استغاثه گفتن درست است یا نیست؟ و اون شکننده دوم است، نه اون جایز نیست. سوال دیگر هم اینجاست که صوفی ها میگویند که ما به سر قبر پیامبر میرویم و میگوییم که اسالک شفاعت یا رسول الله، ای رسول الله ما از تو طلب شفاعت میکنیم. همین شرک است یا نیست؟ نمینم. حالا شیخ صاحب یک سوال دیگه، امین تصوف را شما نه محمد این تکتیکه و این روش گپت رو رفته به همین ملاهای افغانی میکنی. تو به من جواب بگو که صوفی اگر فتوا بدهد، یک نفر اگر فتوا بدهد که به سر قبر پیامبر رفته بگوید که من از تو طلب شفاعت میکنم، کافر است یا نیست؟ همین فتوا دهنده و کننده اش، انجام دهندش. شفاعت باید از الله بگی که خدایا مرا از شفاعت ابی تو به من جواب بده. من میدونم که باید از الله بگیری. من از درباره شفاعت رو از کی بگیری نگفته استم. چرا فرار میکنی چپ و راست؟ من میگویم یک ملا میگوید که روید از قبر پیامبر طلب شفاعت کنید، میگه و مردم میرند از طلب قبر پیامبر میروند و میگن که ای رسول الله ما از تو طلب شفاعت میکنیم. همین ملا و همین مردمی که همین عمل رو انجام داد مشرک است یا نیست؟ در اینجا من نمیتونم فتوای شرک و انا نتونی نیست شود اینجا، از اینجا نیست شود. برو اینجا. نمیتونم. همین است، شما کارتون همین است. میگوید که هیچ کسی قبر پرستی نمیکند، میگه که هیچ کسی قبر پرستی نمیکند. صوفی یک قدم نمیگذارد مگر این که
قبر پرستی در او وجود دارد. به میکروفون در مسجد در بین 1000 نفر صوفی ها فتوا میتن در افغانستان، در تاجیکستان، به یگون مشکلی در یوتیوب پر است. میگویند که ای حاجی ها، وقتی که شما به مدینه رفتید به قبر رسول الله روبرو شوید و بگویید که اسالک شفاعت یا رسول الله، ای رسول الله من از تو طلب شفاعت میکنم. همین قبر پرستی است یا نیست؟ یعنی مرا در نزد الله شفاعت کن گفتن است. این دعا هست. یک چیزی رو از پیامبر طلبید. این انسان محمد حالا گفت که شفاعت از آن الله هست، یعنی خاص الله هست. پس همین خاص الله را از غیر رسول الله از غیر الله از رسول الله پرسیدی. پس چی هستین؟ پس عبادت است. عبادت را به غیر الله انجام دادی، به رسول الله انجام دادی. فتوا دهندش مشرک است، کافر است. همون فتوا رو کسی که میگیرد و میرد و انجام میدن مشرک است، کافر است. مگر در افغانستان قبر مزار شریف، قبر به نام دروغ بر دروغ، زورن و بهتانن قبر حضرت علی را هر روز انسان ها عبادت نمیکنن؟ مگر به نام وسیله استغاثه از اولیاء و صالحین مرده ندارد؟ چی میگویی محمد؟ چی میگویی؟ حالا نفهمیدی شرک چی است؟ حالا نشناختی که مشرک کی است؟ میایی اینجا میخواهی به طرف چپ و راست بگریزی، بس به جای سوالی که من به تو دادم به دیگر سوال میتی. این ما این برنامه شما، این روش صحبت شما را خوب بلد هستیم، خوب میدونیم که به کجا فرار میکنیم. برای همین بازی نکنین. ابو هریره بفرمایید.